خب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هستید همه شما دوستان عزیزم؟ خیلی ممنون از شما خوبی؟ شما خوب هستی؟ منم خوب هستم ممنون. شب همه شما دوستان بخیر. شب شما هم انشاءالله بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما هم همچنین. سلامت باشید. دوستان امیدوار هستم انشاءالله دوستان وقت خوبی و زندگی پربرکتی و بدن سالم انشاءالله داشته باشید. همیشه تندرست و پیروز و سرحال باشید انشاءالله و حال خوشی انشاءالله داشته باشید. شما هم همچنین. دوستان صدای من به همه شما دوستان میرسد؟ بله خب بفرمایید. همانطور که شما دوستان مستحضر هستید ما چه میخوانیم دوستان امشب؟ نمونه سوال امتحانی بله نمونه سوال امتحانی میخوانیم. کتاب سوم نیمه امتحان نیمه بله. خب سنوبر زینب دار سلام، شما خوب هستی؟ سلام، خوبم ممنون. شما خوب هستید؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چطورند؟ آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما بفرمایید لطفاً شما میخواهی چیزی بیان کنید؟ نه آقا جی امروز آماده نیستم. امروز آماده نیستی؟ کی آماده هستی؟ انشالله آینده سال آینده. سال آینده؟ خیلی خوب. آقا ببخشید آپ یا کے بارے میں بتانے والے تھے. احسن، خیلی خوب. یا کے بارے میں خوب بفرمایید. آفرین زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا من خوبم، شما خوبی؟ خوبم ممنون. شما چه میخواهی؟ بله شما چه میخواهی؟ آقا خواهم با تحسین فاطمه و خواهر گل صحبت کنم. صحبت میکنی؟ بله آقا بفرمایید صحبت کنید. بفرمایید. با چه کسی میخواهی صحبت کنی؟ با خواهر تحسین و خواهر گل. हाँ با दो नफर صحبत میکنی به بابا بفرمایید صحبت بله کنید. آقا آقا اول من و خانم گل صحبت میکنم. بفرمایید. بله آقا بله. سلام عزیزم، چطوری شما؟ سلام خوبم، شما خوبی؟ بله من هم خوبم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ شام آنها خوردی هم شما؟ خوبند. بله خوردم. شما خوردی؟ بله من هم خوردم. چه خوردی شما؟ من امروز نخود فرنگی خوردم. شما چه خوردی؟ من امروز سیب زمینی خوردم. شما کی به کلاس اومدی؟ من 10 دقیقه قبل به کلاس آمدم. شما کی آمدی؟ من هم با شما آمدم. من هم با شما آمدم. خوبه. الان چه کار میکنی؟ الان سر کلاس هستم و میخواهم با شما یک درباره جدید صحبت کنم. خوبه بخوب. با روش جدید صحبت کنم. خوبه عزیزم بفرمایید من میشنوم. من امشب به زبان اردو صحبت میکنم و شما برای دانش آموزان به فارسی ترجمه کنید. باشه. آیا این دانشجویان در زبان اردو نمیفهمند؟
نه این دانش آموزان زبان اردو نمیفهمند و این فقط فارسی را فهمیدند. به خاطر این هرچه من امروز بگویم شما برای دانش آموزان ترجمه کنید. امروز شما مترجم من هستید. خوبه باشه بفرمایید عزیزم. من سعی میکنم که برای دانش آموزان ترجمه میکنم. ولی به نظر ولی ترجمه کنم. بله آقا، ترجمه بله کنم. ولی ولی لفظ به لفظ ترجمه کنید. خوبه باشه بفرمایید عزیزم. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام آقا، سلام دوستان و عزیزان. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عزیزان، سلام دوستان و عزیزان. میں تحسین فاطمہ مبارک پوری ہوں. من گلناز فاطمه مبارک پوری هستم. نه اینطوری نیست. لفظ به لفظ ترجمه کنید. بله من لفظ به لفظ ترجمه کنم. بفرمایید عزیزم، من سعی میکنم. میں تحسین فاطمہ مبارک پوری ہوں. من تحسین فاطمه مبارک پوری هستم. میں ایک لڑکی ہوں. من دختری هستم. میں ہندوستان کی رہنے والی ہوں. من اهل هند هستم. میں ایک بڑے شہر میں رہتی ہوں. من در یک شهر بزرگ زندگی میکنم. میں شہر سورت میں رہتی ہوں. من در سورت زندگی میکنم. میں ہر روز صبح جلدی اٹھتی ہوں. من هر روز صبح زود بیدار میشوم. میں اسکول جاتی ہوں اور اپنے دوستوں سے ملاقات کرتی ہوں. من به مدرسه میروم و با دوستان ملاقات میکنم. مجھے پڑھنا بہت پسند ہے. من درس خواندن را بسیار دوست دارم. میرا پسندیدہ سبجیکٹ فارسی ہے. درس مورد علاقه‌ام فارسی است. میں فارغ وقت میں کبھی کتاب پڑھتی ہوں یا دوستوں سے بات کرتی ہوں. در اوقات فراغت یا کتاب میخوانم یا با دوستانم صحبت میکنم. میں ہمیشہ کوشش کرتی ہوں کہ خوش رہوں. من همیشه سعی میکنم که خوشحال باشم. مجھے امید ہے کہ میں ایک دن اچھی ڈاکٹر بنوں گی. امیدوارم که روزی دکتر خوبی میشوم. بله. میری دو بہن اور ایک بھائی ہے. من 2 خواهر و یک برادر دارم. میری بہن روز پڑھنے کے لیے بازار جاتی ہے. خواهرم برای درس خواندن به بازار میرود. نہیں میں نے غلط کہہ دیا. نه من اشتباه کردم. بازار نہیں مدرسے جاتی ہے پڑھنے کے لیے. بازار نه، برای درس خواندن مدرسه میرود. اب درست بولو. درست بگو. آپ میری بات کیوں دہرا رہی ہیں؟ چرا حرف مرا تکرار میکنی؟ یہ غلط بات ہے. این درست نیست. ایسے نہیں کرتے، کسی کی بات نہیں دہراتے. این طوری نمیکن، حرف کسی را تکرار نمیکنم. میں ناراض ہو جاؤں گی آپ سے. من از شما ناراحت میشوم. خانم گول ایسا نہ کرے، میں آپ سے ناراض ہو جاؤں گی. خانم گل اینطوری نکن، من از شما ناراحت میشوم. یا اللہ، میں پریشان ہو گئی ہوں. خدایا من پریشان هستم. من ناراحت میں هستم. جا رہی ہوں آقا سے آپ کی شکایت کرنے. من میروم به آقا شکایت خواهم کرد. یا اللہ، میں آقا سے کہوں گی کہ آپ کے امتحان میں نمبر کاٹ لیں. خدایا من به آقا میگویم که نمره ات را در امتحان کم کنند. خواہر گل پلیز رک جائیں، ترجمہ نہ کریں. خواهر گل لطفاً بمان ایست. یا اللہ، خانم آفرین پلیز سمجھائیں خانم گل کو. خدایا خانم آفرین بفرمایید. خانم آفرین. خانم آفرین. کجا هستن خانم آفرین؟ چی نہیں ہے؟ نیست. آیا شما دختر خوبی نیستی؟ آپ ایسا کیوں کر رہی ہیں؟ چرا اینطوری میکنی؟ کیا خواہر تحسین آپ سے بڑی نہیں ہے؟ آیا خانم تحسین از شما بزرگتر نیست؟ اچھا رکیں، ہم بتاتے ہیں آپ کو. اچھا باشه میفهمایم. اب آپ بولیے. حالا بگو. میں ناسمجھ ہوں. من ناسمج. میں بے وقوف ہوں. بیوقوف. خڑوس اور بد دماغی ہوں. اخمو و
دیوانه نیستم، آیا شما هستی؟ آره. تمام شد آقا. تمام. بله آقا. احسن. خیلی خوب دوستان، متوجه شدی؟ بله آقا. یعنی شما دعوا کردید با هم، بله؟ بله آقا، ما دیبیت کردیم. بله خیلی خوب، احسن. خب کسی دیگر هم میخواهد چیزی بیان کند؟ بله چه کسی میخواهد بیان کند؟ نشاط فاطمه رضوی، سلام. شما سلام آقا، خوبم، ممنون. شما خوبی؟ بله آقا خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنید؟ با شما صحبت میکنم. لطفا شما چیزی بیان میکنید؟ بله آقا، درباره گرگ چند جمله بیان میکنم. سلام آقا، سلام دوستان. اسمم نشاط است. من اهل هند هستم و در لکنو زندگی میکنم. امشب من درباره گرگ چند جمله بیان میکنم. گرگ یک حیوان است. او در جنگل زندگی میکند. گرگ حیوانی خطرناک است. این چهار و یک دم دارد. چه حیوانی؟ حیوانی خطرناک. کدوم حیوان؟ بله آقا. کدام حیوان؟ گرگ. گرگ. آها، فکر کردم گل. من هم نه فکر آقا، کردم آقا درباره حیوان گل. نیست، گرگ. بعد من شنیدم که گل یک حیوان است، من خیلی خندیدم. نه آقا. من هم آه، آقا، من هم گل میشنوم. ببخشید. این چهار پا و یک دم دارد. گرگ حیوانی فریبکار است. او با فریب حیوانهای دیگر مانند بز، گوسفند وغیره میخورد. بعضی وقتها انسان فریبکار را نیز به گرگ تشبیه میکند که گرگ در صورت انسان است. یعنی که آن انسان با فریب انسان دیگر را ضرر کنند. ما از این انسانها پرهیز میکنیم چون دوستی این انسانها سودی ندارد اما بی فایده است. ما باید انسان راستگو دوست باشیم. ما انسان خوبی باشیم. زنهار دروغ نگوییم. عمل دستورهای اسلام کنیم و به هیچ کس آزار ندهیم. هیچ وقت حرف زشت نگوییم. خداوند به من توفیق بده که من انسان خوبی و با عمل و با تقوا باشم که مردم برای دیدن ذوق دارند و وقتی که من از دنیا بروم ایشان یاد کنند. تمام شده. احسن. دوستان متوجه شدید؟ بله آقا. بله آقا. خب شما بفرمایید. بعد از ایمان زهرا، سلام. شما خوب هستی؟ سلام آقا، بله من خوب هستم. شما خوب هستید؟ خوب و متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنا خوب هستن. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنا خوب هستن. شما الان چه کار میکنید؟ بله آقا، من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنید؟ شما چیزی بیان میکنید؟ بله آقا میخواهم. من میخواهم که یک داستان بیان میکنم. بله آقا. سلام آقا، سلام عزیزان. من میخواهم که امروز داستان بیان میکنم. روزی یک روباه در جنگل راه میرفت. ناگهان داخل یک چاه افتاد.
وخیلی دادس میزد میترسید کسی هست کمکم میکند من افتادم اما هیچ کس صدایش را نشنید. بعد از آن چند دقیقه بز آنجا گذشت. از آنجا گذشت. بز گفت ای روبا آن پایین چی کار میکنی؟ روبا گفت ای دوست من اینجا آب خنک و خوشگوار است. بیا پایین تا با هم بنشینیم. آب گوارا، آب گوارا، آب گوارا یعنی وہی اچھا پانی جو طبیعت کو اچھا لگنے والا آب گوارا. بلے آقا. گوارا مجھے یہ بات بالکل گوارا نہیں ہے، آب گوارا یعنی جو بلے طبیعت آقا. کو کھانے والا. بله. بز حرفش را باور کرد و پرید داخل چاه. بز فریب خورد و روبا پرید داخل چاه. روبا فوراً بر پشت بز پرید، از شاخهایش را بالا رفت و از چاه بیرون آمد. بز فریاد زد ای روبا من را ای گونه در چاه را می کنی؟ روبا خندید و گفتید ای دوست من، ای دوست ساده دل، اگر عقل داشتی پیش از پریدن به بیرون آمد هم فکر کردی. ما این داستان میفهمیم ما نباید هر کسی زود اعتماد کنیم. بعضی از مردم نباید بر کسی اعتماد کنیم. بعضی از آدم ها فقط به فکر خودشان هستند و برای نجات خود دیگران را فریب میدهند. تمام شد آقا. دوستان اینجا نگامی کنید همه شما دوستان بله آقا. صدای من به همه شما دوستان میرسد. سائمه بطول کجا رفتن؟ مشکل اینترنتی دارن. ثنا فاطمه سندرانی، خانم سندرانی سلام شما خوب هستی؟ سلام ممنون. بله من خوب هستم. شما خوب؟ خوبم ممنون. صدای من میرسد؟ بله آقا صدای شما میاد. شما الان چه کار میکنی؟ من الان با بچه ها می نشینم. با بچه ها نشسته ای؟ خیلی خوب. شما حکم زینب دار زینبی صدای من میرسد؟ همه دوستان سما فاطمه رضوی صدای من میرسد؟ آقای فیضان سما فاطمه قربانی شبیه زینب شبیه زینب نصرت سمرو نور مصروف نشاد بله آقا. بله آقا بله. اینجا خدمت فرمایید چه نوشتم دوستان؟ انواع یا در فارسی، انواع یا در فارسی. انواع یا در فارسی یعنی یہ کی قسم فارسی میں؟ فارسی کی یا کی اقسام. انواع یعنی اقسام، یا کی اقسام فارسی میں. کچھ یا کی کچھ قسمیں میں 6 تقریباً میں یہاں بتا دیتا ہوں، یاد رکھیے گا. اور آپ کو ان میں سے اکثر آتی ہیں، ان میں سے اکثر آپ کو آتی ہیں. یا شناسے تھرڈ پرسن واحد کے لیے یا لگتی ہے فعل کے آخر میں یا نہیں؟ پوری خوردی می خوردی بلے بخوری بلے بله آقا. متوجہ ہستی؟ آپ سب کو پتا ہے، آپ سب کو یا شناسے یعنی شناسے یعنی ضمیر. ایک یا ضمیر ہوتی ہے جو فعل کے تیسرے صیغے کے آخر میں لگتی ہے تھرڈ پرسن سنگولر میں. بھلے ایک یا اصلی ہوتی ہے، آپ سب جانتے ہیں. اصلی یعنی اس کا جز ہے وہ پوری صندلی، پوری صندلی. بله آقا. صندلی کے اندر، صندلی کے اندر اس سے جو ہے یہ یا ہے کیا ہے؟ یہ یا اصلی. ایک ہوتی ہے یا مصدری. یا مصدری کیا ہوتا ہے؟ اسے کہتے ہیں اس میں مصدر. اس میں مصدر اس اسم کو کہتے ہیں جس میں مصدر کے معنی تو پائے جاتے ہیں لیکن مصدر کی علامت نون نہیں ہوتا. یا مصدری ہوتی ہے. اب اس میں مصدر کی پہچان یا مصدری بھی ہے، شین بھی ہے. آموزش، آموزش بھلے ایسے ہی یادگیری، یہ اس میں مصدر کہلاتے ہیں. یادگیری یعنی یاد گرفتن، یادگیری یعنی
یاد گرفتن ورنہ کوئی بھی یاد گرفتن کے ہیں مصدر کے، لیکن مصدر کی علامت نہیں ہے، اس کے اندر یائے مصدر سے کہتے ہیں یائے مصدر، یہ کہتی یا جو یا اس میں مصدر میں ہوتی ہے وہ مصدر کے معنی دیتی ہے. یادگیری یعنی یاد کرنا، سیکھنا، نہ آ رہا ہے نہیں آ رہا ہے، سیکھنا بلے یعنی یاد گرفتن. یاد ایک ہوتی ہے یائے نکرے. دیکھیے یائے نکرے اور یائے وحدت میں کوئی فرق نہیں ہے. یائے نکرہ اور یائے وحدت میں کوئی فرق نہیں وہ ہے. تو آپ کو دیکھ کے پتہ لگانا پڑے گا کہ یہاں ایک کے معنی فٹ ہیں یا یائے نکرہ کے. شہری کوئی شہر میں کہوں مردی در شہری زندگی میں کر، ایک مرد ایک شہر میں رہتا تھا، ایک مرد ایک شہر میں رہتا تھا، ٹھیک ہے. مردی یائے وحدت، ایک مرد، یہی مرد آپ کامن بھی نکرہ بھی استعمال کر سکتے. مردی در روستہ زندگی میں کر، کوئی مرد شہر میں رہتا تھا، کوئی مرد، ایک مرد کوئی مرد، ایک شہر کوئی شہر، ایک انسان کوئی انسان. من انسانی را نہ دیدم، من ہیچ انسانی را نہ دیدہ. میں نے کسی انسان نہیں دیکھا، تو یہ نکرہ ہے. اور اب میں کہوں انسانی در روستہ زندگی میں کر، یعنی ایک انسان ایک گاؤں میں ایک رہتا انسان تھا. گاؤں میں رہتا تھا. یہ بل وحدت اور یہ نکرہ دونوں سیم ہی ہوتی ہیں، بس آپ کو دیکھ کے معنی کرنا ہے کہ یہاں پہ نکرے کے معنی فٹ بیٹھ رہے ہیں یا. اور ایک یائے نسبت ہوتی ہے، یعنی جس اسم کے آخر میں ہوتی ہے وہ چیز سے نسبت دے دی جاتی ہے. جیسے یہاں پہ ایران سے نسبت دے دی گئی، میں کہوں ان آغا ایرانی است، یعنی ان کی نسبت ایران سے ہے. ان خانم ہندی است، ان کی نسبت ہندی سے ہے. پہلے ان بوتری پلاسٹیکی است، ان بوتری پلاسٹیکی است، پلاسٹک کی طرف نسبت دے دی گئی. پہلے بلے یہ کچھ یا ہیں جن میں سے اکثر آپ کو یا شناس سے پتہ تھی، یا اصلی آپ کو پتہ ہے، یا نسبت آپ نے استعمال جانتے ہیں، ہندی ہستم، پاکستانی ہستم. ان مثلا در آہانی است، آہانی لوہے کا، آہانی پلاسٹیکی، پہلے کسی بھی چیز سے نسبت دے دینا. یہ آپ کو آتا تھا، پتہ تھا جی. یا نسبت بھی آپ کو ہو جائے. یہ تین یا ہیں، یا مصدری، یا نکرہ، یا وحدت. اس پہ ذرا فوکس رکھیے گا. یادگیری یا مصدری، جو یا مصدری وہ مصدر کے معنی ہوتے ہیں اس میں، لیکن مصدر کی کوئی علامت جو نون ہے وہ نہیں ہوتا ہے بس. ورنہ یادگیری کے معنی کیا ہے؟ یاد گرفتن ہے مصدر، یعنی یاد گرفتن. بلے سمجھ میں آیا؟ یہ تھا کیا تھا یہ یاد. دوسرا تھا انشب سے مثالی. امشب نمونہ نمونہ امتحان نیمه. نمونہ امتحان تشریح. بله دقت کنید دوستان. پس ما این کمی بفهمید. آقا آب بخور. بله آب میخورم، خیلی ممنون. خب الان دقت کنید دوستان. درس دهم امتحان نیمه، امتحان نیمه. زینب دار، سما فاطمه رضوی اینجا متوجه هستی؟ خانم سندرانی، آقای فیضان. بله آقا. دقت کنید. صائم بطول روزمین گودوانی و صائم بطول شبیہ زینب، نصرت سمرو، نور معصومه، صدای من میرسه؟ بله آقا. بله آقا. نشاط رضوی، رئیس زہرا خانم بلے آقا. ایمان زہرا عرشی حسین، گل ناز فاطمه، صدای من میرسد؟ بله آقا. زہرا. بله آقا میرسه. نمونه امتحان تشریحی کتاب سوم نیمه. دوستان از بین کلمه های داده شده دیے ہوئے کلمات میں سے یہ جو کلمات دیے ہوئے ہیں واژه مناسب را در جای خالی بنویسید. مناسب ورڈ خالی جگہ پر لکھیے. آفرین زہرا بفرمائید من 3 روز از حال پدر و مادرم. ایک ایک کر کے بولی جلدی سب لوگ. خبر نداشتم. من 3 روز از حال پدر و مادرم خبر نداشتم، دیروز به آنها تلفن زدم. بفرمایید گل ناز فاطمه یکی از بله آقا. یکی از اهداف رفتن به مسجد در نماز یکی از جماعت اهداف، است. یکی از کے بعد جماعت ہے، اهداف هدف کی جمع ہے. یکی از اهداف رفتن به مسجد، مسجد میں جانے کے مقاصد میں سے ایک، مقصد میں لیکن سے ایک ایک نماز جماعت میں شرکت کرنا ہے. شما بفرمایید ارشی انا فاطمه تشریف آوردن. بابا سلام انا فاطمه.
سلام آقا. سلام شما خوب خوب هستید هستی؟ شما؟ خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنا خوب هستن. خانواده شما چه خبر آقا؟ خوب هستن. شما تشریف آوردید، خوش آمدید عرض میکنید در خدمت شما. بله آقا آقا. خوش باشید. عرشی حسین بفرمایید. سعید فرزندش را هر هفته به پارک میروم. به رود. پارک میبرد. به آقا از پارک پارک می میبرد. بردن. ایمان زهرا، ایمان بله زهرا، آقا. ولی اتوبوس بعد از سوار شدن مسافران به سوی تهران حرکت کرد. به سوی تهران حرکت کرد، یعنی به طرف تهران حرکت کرد. حرکت. خانم کیانی شما میفرمایید دیروز همه به کلاس آمدند، کل سب کلاس میں آئے. غیر از بھلے غیر غیر سعید کے بیمار ہوں، سعید کو چھوڑ کر جو کہ بیمار تھا. بھلے نشاد فاطمه رضوی خیاط گفت فوتو شلوار شما پس پردہ. شما پس فردا حاضر می شود. بھلے حاضر می شود، پس پردہ حاضر می شود. بله آقا. توجه هستی؟ بله آقا. با واژه زیر جمله بسازید. نور معصومه هر روز شرکت می کنند. بله آقا. مسلمانان هر روز در نماز جماعت شرکت میکنند. بله. خوب خانم نصرت سومرو خدمت. خانم نصرت سومرو جلدی جلدی ریڈی رہیے مائک آن کر کے. شبیہ زینب خدمت. بله آقا. به خدمت پدر و مادر عبادت است. بله به بینا خدمت به پدر و مادر. مادر عبادت است. بله خدمت به پدر و مادر عبادت است، یا سیدھا کہیے به خدمت بله به خدمت به خدمت شما تبریک عرض تبریک میکنم. عرض میکنم. بله خانم بودوانی بخلافه بخلافه بفرمایید بخلافه نیستن خانم بودوانی. خب صائم بطول بخلافه صائم بطول رفت. آقای فیضان بخلافه آقای فیضان. خب سما فاطمه رضوی بخلافه. مشکل اینترنتی دارید همه شما دوستان یا من مشکل اینترنتی دارم؟ نه بس سما فاطمه رضوی کسی. شاید بچی هستن. حالا صدای شما میرسد آقا؟ میرسد؟ آها بله آقا. خب شاید ایشون مشکل اینترنتی دارن شاید. سنا فاطمه سندرانی بخلافه. زود زود بفرمایید دوستان. آقا من میخواهم که بسازم یک جمله. بفرمایید. به خلاف انتظارم کسی جواب نداد. بله به خلاف انتظارم کسی جواب نداد. نداد. کسی جواب نداد. شما بفرمایید زینب دار علاقمند به آشنا شدم با آشنا شدم با. من در کتابخانه با یک دانشجوی کشمیری آشنا شدم که بسیار مهربان بود. نکنه اون همسر شما باشه. بله خانم تحسین فاطمه علاقمند به. بله من به نقاشی خیلی علاقه‌مند هستم. بله من به نقاشی خیلی علاقمند هستم. زینب بی آقا من میکنم. بفرمایید خانم سندرانی بالاخره. بسم الله الرحمن الرحیم. من 4 ماه درس خواندم، بالاخره امتحان قبول شدم. در امتحان قبول شدم. صائم بطول الان مشکل اینترنتی حل شد. بفرمایید صائم بطول شاد کردن. صائم بطول سما فاطمه رضوی سما فاطمه رضوی. بله آقا. بله بفرمایید مشکل اینترنتی داری. شاد کردن. بله آقا. شاد کردن یک جمله بسازید. بله آقا. شاد کردن مردم برای همه ما کار خوبی است. بابا شاد کردن معلم برای همه کار خوبی است. صائم بطول دوباره رفت صائم بطول. مشکل شاید خیلی مشکل اینترنتی دارن. آفرین زهرا خاموش کردم را. زود زود بفرمایید دوستان، جتنی جلدی پڑھیں گے اتنی جلدی ختم ہوگا. بفرمایید. هنگامی که از اتاق به آشپزخانه میروم
انا هنگامی که از اتاق بیرون میروم هنگامی که از اتاق بیرون میروم پنخه پنکه ها را باز میکنم. خاموش میکنم. ماضی ہے خاموش کردم. بله بگید من وقتی از کلاس بیرون رفتم لامپا را خاموش کردم. بله شما بفرمایید گلناز فاطمه یکی یکی. بله آقا، بچه ها یکی یکی بعد از کلاس در جشن تولد آقا می روم. چطور من نمیدونم. عرشی حسین برمی گشتید. شما سال گذشته از مدرسه ساعت 12:30 بعد از ظهر به خانه برمیگشتید. دوستان با توجہ به جمله ها، این جملوں کو توجہ میں رکھتے ہوئے مخالف واجہ را کے زیر آن خط کشیده شده وہ ورڈز کے جن کے نیچے لائن کھینچی ہوئی ان کا مخالف لکھیے. دیشب از تلویزیون دو خبر مهم ورزشی را شنیدم. کل رات میں نے ٹی وی سے کھیل کی دو اہم خبریں سنی. مہم مخالف مہم اہمیت. دوستان اہمیت. دوستان بفرمائید عرشی حسین ایمان زہرا ما باید ہمیشہ شکر گزار نعمت های خدا باشیم. مخالف شکر گزار ناسپاس. مخالف شکر گزار ناسپاس. بله بفرمایید کارگران به دست آوردن پول کار میکنند. مزدور پیسه حاصل کرنے کے لیے کام کرتے ہیں. به دست آوردن مخالف چه میشه؟ از دست دادن. از دست دادن. بفرمایید آنها در امتحان پایانی کتاب دوم قبول شدن. وہ لوگ مردود شدن. بله رد شدن یا مردود شدن. قبول مردود. خب دوستان من هنگام ورود به کلاس به دوستانم سلام میکنم. ورود خروج. خالی ورود چه میشه؟ خروج. این اتاق خیلی به هم ریخته است. این اتاق مرتب منظم یعنی بکھرا ہوا. مرتب مخالف به هم ریخته زهرا ساعت 7:30 صبح مدرسه به طرف مدرسه حرکت کرد. توقف کرد. استاد یا توقف کرد. دلفین یک حیوان باهوش است. دلفین یک حیوان خنگ است. قادن خنگ بینا. بله خنگ. بله قادن. اور دوسرا خنگ. بله جمله های آقا من احمد گفتم. آقا بله من احمد گفتم مخالف باهوش. این درست نیست؟ نه احمد نه قادن. جمله های زیر را دوستان به زمان های خواسته شده تبدیل کنید. تعظیم فاطمه معلم آنها را در سلام و احوال پرسی بین شاگردان فرق نمیگذارد. شما گذشته استمراری منفی تبدیل کنید. بله معلم در سلام و احوال پرسی بین شاگردان فرق نمیگذاشتند. بله فرق نمیگذاشت. بله ایثار فاطمه گذشته ساده تبدیل کنید. با فارغ رسیدن فصل پاییز برگ درختان روی زمین میریزند. بله آقا سلام. با رسیدن فصل پاییز برگ درختان روی زمین ریختند. بله ریختند. بله نشاط فاطمه رضوی مضارع اخباری تبدیل کنید. من پس از یاد گرفتن زبان فارسی به کشورم برمیگردم. بله برمیگردم. شما بفرمایید نور معصومه تبدیل کنید فعل امر. من بعد از غذا خوردن و قبل از خوابیدن مسواک میزنم. شما بعد از غذا خوردن و قبل از خوابیدن مسواک بزنید. بله مفرد ہے تو بزن. بله بعد از غذا خوردن و قبل از خوابیدن مسواک بزن. خانم نصرت سومرو
حمید پیراہن سفید را می پسندد گذشته ساده منفی. حمید پیراہن سفید را پسندد نہ نپسند گزشتے سادے نہ پسندید پسندیدہ نے نا نہ پسندید نہ پسندید نہ نہ پسندید نہ یہ دال دیکھ کے بله. جمع کا صیغہ مت سوچیے گا کہ پسندیدن مصدر ہے. خوب شما بھی فرمائید خانم شبیہہ رضوی بله آقا. تبدیل کنید مضارع اخباری منفی با آمبولانس بیمار را به بیمارستان رساندیم. مضارع اخباری منفی تبدیل کنید کجا رفتید؟ برسانیم نرسانیم نمیرسانیم یعنی با آمبولانس بیماران را به بیمارستان نمیرسانیم مضارع نمیرسانیم اخباری منفی میرسانیم نمیرسانیم میرسانیم نمیرسانیم. نمی‌رسانیم. بله. مشکل انترنتی دارند شبیه. خب در فصل پاییز شما امر منفی تبدیل کنید آقای فیضان. هستی آقای فیضان؟ خب صاحب بله آقا. تبدیل کنید به امر منفی در فصل بهار لباس ضخیم پوشیدن. در فصل بهار لباس ضخیم نپوش. صاحب بطول نیستن کجا رفتن؟ سما فاطمه رضوی گذشته استمراری منفی. استاد ما ہمیشہ با مہربانی بے پرسش ایمان پاسخ می دہد. ہمارے استاد ہمیشہ مہربانی کے ساتھ ہمارے سوالوں کے جواب دیتے ہیں. گزشتے استمراری منفی نا منفی کہہ رہا ہوں گزشتے استمراری. بله آقا. استاد ما همیشه با مهربانی به پرسش هایمان پاسخ میداد. بله دوستان متوجہ شدید توضیح میداد گزشتے استمراری. یعنی ثنا فاطمه سندرانی به پرسش زیر پاسخ کامل بدهید. شما بفرمایید خانم ثنا فاطمه در مقابل نعمت های آقا خداوند ببخشید. آقا من میگم بفرمایید در مقابل نعمت های خداوند چه کارهایی باید انجام بدهیم؟ دو مورد بیان کیجیے. بله آقا. باید همیشه خداوند به خاطر نعمت‌هایی که به ما داد شکر کنیم. و از نعمت ها به خوبی به خوبی استفاده کنیم و استفاده اسراف نکنیم. نکنیم. خب و تحسین نعمت‌های موصوفی خدا به دیگران کمک کنیم. چلے تحسین بله موصوفی آقا. پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و آله وسلم اگر 3 روز یکی از دوستانش را نمیدید چه میکرد؟ پیغمبر گرامی اگر 3 روز یکی از دوستانش را نمیدید برای به خدمت ایشون حالش را میپرسید حالش را میپرسید و اگر خدمت وہ مریض ایشون بود اگر ایشان مریض بود به عیادت ایشان میرفت. میرفت. زینب بی به نظر شما چرا بعضی از زبان آموزان در امتحان قبول نمیشوند؟ زینب بی زینب آفرین زہرا شما بفرمائید زود بفرمائید جتنی جلدی بولیں گے اتنی جلدی تمام ہوگا. به نظر شما بعضی زبان آموزان در امتحان قبول نمیشوند؟ به نظر من بعضی از آموزان در امتحان قبول نمی‌شوند چون آن را به آن زبان صحبت درس را خوب نمی‌شنوند و مطالعه نکردند. گلناز فاطمه مردم در فصل تابستان چه کار میکنند؟ مردم در فصل تابستان برای گردش و تفریح جای دیگر به شهرهای مختلف میروند مسافرت میکنند. تجربه شما برای بهتر یاد گرفتن زبان فارسی چیست؟ 2 مورد بیان کیجیے. تجربه ما برای بهتر یاد گرفتن زبان فارسی اول بیشتر با آن زبان صحبت کن. دوم بعد از کلاس در خوب مطالعه کن. مجھے مت کہیے اپنے آدمیوں کے ایسا جب کبھی بیان کرتے ہیں تو یہ میم کے ساتھ بله بیشتر در آن زبان صحبت کنیم و از وسایل کمک آموزشی استفاده کنیم. ایمان زهرا این جمله ها غلط است. یہ جمله غلط ہیں. صحیح آن را بنویسید. بفرمایید شماره 1 آناز آمدن من به ایران با خبر دارند. با خبر هستند. بله یا تو با خبر شدند نه یا تو کہیں باخبر هستند یا خبر دارند. بله یا تو کہیں باخبر هستند یا کہیں خبر
دارن خبر، یا تو کہیے خبر دارن یا کہیے باخبر ہستن. خانم ارم کیانی ہنگامی کے باران می بارد ما به چتر استفاده می کنیم. خانم کیانی آماده نیستم. ایثار فاطمه شما بفرمایید تصحیح کنید. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. هنگامی که باران میبارد ما از چتر استفاده به میکنیم. چتر نہیں از چتر، بله از چتر استفاده میکنیم. تعظیم فاطمه سعید پس از میپرسد به خانه لباسش را در میآورد. سعید پس از رسیدن به خانه لباسش را در میآورد. پس از رسیدن به خانه لباسش را در میآورد. بله. نشاط فاطمه آنها پارسال به کشورشان تاجیکستان برمیگشتند. برمیگشتن. آنها پارسال به کشورشان تاجیکستان برگشتند. برمیگشتن. نه بار بار پارسال نه. اچھا ہاں برگشتن. بله برگشتند. واژه های خط کشیده شده را لائن کھینچے ہوئے ورڈز کو کا معنی کنید، ان کا معنی بتائیے یا توضیح دیجیے. نور معصومے قینچی را برائے بریدن کاغذ و پارچے بکار می روی می بریم. قینچی کو ہم کاغذ کاٹنے اور کپڑا کاٹنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. بھلے بھی فرمائید قینچی را برائے بریدن کاغذ و پارچے بکار می بریم یعنی استفاده می کنیم. بکار می بریم دوستان یعنی استفاده میکنیم. استفاده میکنیم. خانم نصرت سومرو سرانجام در امتحان پایانی کتاب دوم قبول شدم. خوب. شبیه زینب دوستی با افراد بد انسان را از خدا جدا میکند. مخالف جدا مخالف نہ مانا دور میکند. نہ مخالف نہ مانا بتانے ہیں. نه معنی دور میکند یعنی دور میکند. دور ہی بولا تھا آپ نے. نا دور بولا تھا ہم نے. ہاں تو دور تو ٹھیک ہے. جدا کا مطلب یہی تو ہے. میں سمجھا مخالف لگا. خانم بودوانی من و دوستا مدت کوتاہی در خانے کار می کردی. مدت کوتاہی یعنی مدتی زمانے کوتاہ. بله مدت کمی، مدت یا زمان کوتاه یا مدت کمی. متوجه شدید؟ آقای فیضان لبخند زدن چهره انسان را زیباتر میکند. چهره لبخند زدن چهره انسان را زیباتر میکند. هم معنی چهره صورت انسان را زیباتر. سما فاطمه رضوی خانه ما کنار مسجد است. بله آقا خانه ما نزدیک مسجد است. بله خانه ما نزدیک مسجد است. جدول زیر را کامل کنید. سنا فاطمه سندرانی مصدر برداشتن. شما بنه مضارع بفرمایید. از مصدر برداشتن بنه مضارع چه میشه؟ آقا اینجا شلوغ است. آها. تحسین فاطمه برداشتن بنه مضارع بردار. امر مفرد چه میشه؟ بردار. گذشته ساده چه میشه؟ برداشتند. آنها برداشتند. آنها برداشتند. اخباری ما مضارع بد چه برمیداریم. میشه؟ ما برمیداریم. برمیداریم. متوجه شدی؟ زینبی بفرمایید. گذشتن بن مضارع چه میشه؟ بن مضارع زینبی نیستن. آفرین زهرا شما بفرمایید. گذشتن بن مضارع گذرد. امر مفرد چه میشه؟ بگذر. گذشته ساده من گذشتی. نه گذشته ساده
گزشتہ سال گزاشتہ دال کے بعد الف نہیں ہے، گزشتہ ہوگا. گزشتہ بھلے بھلے من گزشتہ. مضارع اخباری شما گزارید مضارع اخباری دیکھ تو لیجیے کون سا گزارید گزارید آگا مضارع اخباری گزری آئے گا می گزری آئے گا. می گزارید آگا بے دھیان بخشید. دیجیے کہاں ذہن چلا گیا آپ کا. می گزاری جون سا فعل کا نام لیا اس کو بنانے کا قاعدہ فوراً ذہن میں آنا چاہیے. مضارع بنے مضارع کی وجہ سے پہلے پوچھ لیا ہے کہ بنے یا تو بنے ماضی سے بنے گا جو بنے گا گزشت یا بنے مضارع سے بنے گا. پہلے بلے ناس فوتی میں لذت بردن بنے مضارع بله آقا بر پہلے لذت بر لذت ببر بر. لذت بر امر جام ببر لذت نہ جام ببرید پہلے لذت بے بری. گزشتہ بله آقا سادے تو لذت بردی بردی. مضارع اخباری او لذت می برد نہ برد می برد ببخشید آقا. بله آقا می برد می بر ہے نا می لذت بر. برد ببخشید آقا می برد. با توجہ بے متن یہ جو متن دے رکھا ہے 2 لائنوں کا اس متن کو توجہ میں رکھتے ہوئے جدول را کامل کنید نقشے کو پورا کیجیے. عرشی حسین دیروز زہرا کیف و کتابت با زہرا برداشت بے طرف مدرسے حرکت کر وہ ہنگامی کی کتابت مدرسے کا شین آماد. مضمیر ہے آقا. پہلے کتابت کا ضمیر شین کتابش ضمیر پیوسته پہلے ضمیر ضمیر پیوستے پیوستے شین ضمیر پیوستے شین. شین پہلے شین کتابش میں ضمیر پیوستے شین ضمیر بله پیوستے. قید زہرا زمان دیروز دیروز قید زمان قید زمان دیروز. حرف رب واو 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 مفعول مفعول کیف و کتاب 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 کیف و کتاب کیف و کتاب بی آقا بی بی کتاب مدد نہ مفعول را را کتاب کیف و را کتاب نہ مفعول پوچھا ہے نشانہ مفعول نہیں پوچھا ہے. کیف و کتاب کیف کتاب نہاد نہاد کس کے بارے میں بتا رہے ہیں. زہرا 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 زہرا. فعل حرکت حرکت کر حرکت کر حرکت کر کئی فعل ہیں اس میں بھلے الگ الگ مثلا سب گزشتے سالے ہیں نا آقا. پہلے گزینہ صحیح علامت بزنی صحیح آپشن پہ نشان لگائی. در زبان فارسی برائے ساختن ہر فعل بے چه چیزی نیاز داریم. بی جی پہلے بنے بنے فعل فعل و شناسے بلے آقا چاہیے اور ایک ضمیر چاہیے فعل بنانے کے لیے. بلے آقا. چلے آقا یہ نہیں سمجھ میں آیا پہلا. یہ کہہ رہے ہیں فارسی زبان میں کسی بھی فعل کو بنانے کے لیے کس چیز کی ضرورت پڑتی ہے. بن کی اور ضمیر کی. آپ کو اگر مضارع اخباری بنانا ہے تو کیا کس چیز کی ضرورت بنے گی. ایک بنے مضارع کی اور ایک شناسہ مضارع کی. بلے بلے خدام مصدر غلط ہے. خجالت کشیدن پیش رفت کردن تمرین. آقا ببخشید آقا اگر ہمیں فعل امر بنانا ہے تو ہمیں شناسے کی ضرورت نہیں پڑے گی کیوں. کیونکہ اس میں شناسے کا ہوتا ہے بے جی ہوتا ہے نا یاد آل ہوتا ہے تو کسی بھی فعل کو بنانے کے لیے ضمیر کی ضرورت پڑے گی. خدام مصدر غلط است. خجالت کشیدن پیش رفت کردن تمرین کشیدن. تمرین تمرین کردن ہوتا ہے. با ادب یعنی کسی کے با ادب نیز کسی کے ادب دارت. کسی کے ادب دارت فعل امر از مصدر بودن قدامت باش بود بے باش. تنوین برائے قدام واجب صحیح ہے. تشویقا نامرتبا کاملا تمام شد. دوستان این درس دهم یعنی چی تمام شد دوستان. نمونه امتحان بله برای امتحان دوستان آماده باشید. برای دوستان همه شما دوستان آماده باشید انشاءالله. دوستان شما چون آماده هستید اگر
همین پرداز شما امتحان بگیریم شما می‌نویسید چون سخت نیست. انشالله آقا. چون سخت نیست، خیلی راحت است. شما راحت است. می‌دانید همه فعل هایی که اینجا هستید شما بلد هستید و هم روش امتحان هم شما می‌دانید، روش امتحان هم شما بله آقا میدانم. بله. خوب دوستان یک بار خطیب میخواد یک دفعه متن بخواند، کسی کے نہ خواندے، کسی جس نے نہ پڑھا ہو ایک بار کوئی متن پڑھے گا جلدی سے؟ بھلے آقا من بخوانم. فرمائی عرشی حسین یا آفرین زہرا کس نے کہا؟ عرشی آقا. فرمائی عرشی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. در زمان قدیم، پرانے زمانے میں چوپانی بود. ادھر دیکھیے چوپانی بود، آپ اس کا ترجمہ ایسے بھی کر سکتے ہیں ایک چرواہا تھا، اور آپ اس کا ترجمہ ایسے بھی کرتے ہیں ایک چرواہا تھا، کوئی چرواہا تھا. بھلے ایک چرواہا، لیکن یہاں پہ ایک صحیح بیٹھ رہا ہے، ایک چرواہا تھا. چوپانی بود ایک چرواہا تھا کہ گاہی بی سبب فریاد میزد، کبھی بے سبب چلاتا تھا. گرگ آمد گرگ آمد، بھیڑیا آیا بھیڑیا آیا. مردم کے خیال می کردند او راست می گویند، لوگ سوچتے تھے کہ وہ سچ بول رہا. مردم کے خیال میں کردند، لوگ کے جو یہ سوچتے تھے، لوگ کے جو یہ سوچتے تھے کہ وہ سچ بول رہا ہے. برائے نجات او و گوسفندانش بے سوئے او می دویدند، اس کے اور گوسفندوں کی نجات کے لیے وہ اس کی طرف دوڑے. ولی می دیدند آنجا گرگی نیست، لیکن انہوں نے دیکھا وہاں کوئی بھیڑیا نہیں تھا، وہ دیکھتے تھے نہیں تھا. چوپان می خندید. دیکھیے گرگ یعنی بھیڑیا، گرگی یہی آئے نہ کرے، کوئی بھیڑیا نہیں ہے. بھلے آقا. ولی می دیدند آنجا گرگی نیست، لیکن انہوں نے دیکھا کہ وہاں کوئی بھیڑیا نہیں ہے. چوپان می خندید، چرواہا ہنس رہا تھا. و مردم می فہمیدند. بھلے آقا. ہنستا تھا، می خندید ہنستا تھا. چرواہا ہنستا تھا. و مردم می فہمیدند، لوگ سوچتے تھے کہ او دوبارے دروغ می گویند، وہ دوبارہ جھوٹ بولے گا. دوبارہ جھوٹ بول رہا ہے، پھر سے جھوٹ بول رہا ہے. دوبارہ جھوٹ بول رہا ہے. دوستانش او را نصیحت می کردند، اس کے دوست اسے نصیحت کرتے کہ دروغ نہ گو، جھوٹ نہ بولو. با دروغ حایت مردم را آزار نہ دے، جھوٹ بول کر لوگوں کو اذیت نہ دو. اما او گوش نہ میداد، لیکن اس نے نہیں سنا. بالآخرے آپ نے ترجمہ غلط کیا. فعل کون سا ہے؟ گوش نمی داد، مضارع وہ گزشتہ استمراری منفی، وہ نہیں سنتا تھا. بھلے. اما او گوش نے میداد، لیکن وہ نہیں سنتا تھا. بالآخرے روزی گرگ بے گوسفندان حملے کرد. آخر کار روزی یعنی ایک دن، ایک دن روز یعنی دن، روزی ایک دن بھیڑیے نے گوسفندوں پر حملہ کیا. چوپان بے این طرف و آن طرف می دیدند. چرواہا اس طرف اس طرف ادھر ادھر دوڑ رہا تھا. چرواہا ادھر ادھر دوڑ رہا تھا. و داد می زد، اور چلایا. گرگ گرگ، بھیڑیا بھیڑیا. زنجر کے کسی می خانہ زود بخانید کے تمام کنین دوستان. اما مردم میں فریاد ہائی وہ اعتنا نہ کردن، لیکن لوگوں نے اس کی بات کا فریاد ہے وہ اعتنا نہ کردن، لیکن لوگوں نے اس کی چلانے پر کوئی توجہ نہیں کی. نہیں دی. وہ فکر کردن کہ باز ہم دروغ میں گوید، اور سوچا کہ اس بار بھی جھوٹ بول رہا ہے. بہمین دلیل، اسی وجہ سے بکما کے او نہ رفتن، اس کی مدد کے لیے نہیں بھاگے.
در آن روز اس روز گرگ تعدادی از گوسفندانش را پاره پاره کرد. اس دن بھیڑیے نے اس کے بہت سارے بھیڑوں کو پارے پارے یعنی ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. چوپان دروگو از کارش پشیمان شد. جھوٹا کسان اپنے کام پر پشیمان ہوا. اما پشیمانی برایش سود نہ داشت، لیکن اس کی پشیمانی کسی کام کی نہیں تھی. ہمان طور کہ از این داستان فہمیدید، جیسا کہ اس داستان سے سمجھا، دروغ گفتن آثار بدی دارد، جھوٹ بولنا برے آثار رکھتا ہے. بے ہمین دلیل اسی وجہ سے اسلام برائے دور ماندن انسان از آثار بد دروغگوئی ہمیرا از آن نہیں می کند. اسی لیے اسلام نے سبھی انسانوں کو اس کے برے آثار، جھوٹ بولنے کے برے آثار کی وجہ سے، برے نتیجوں سے بچنے کے لیے سب سے برے نتیجوں سے بچنے کے لیے منع کیا ہے. اما امام حسن عسکری علیہ السلام در این بارے میں فرمایند. امام حسن عسکری علیہ السلام اس بارے میں فرماتے ہیں، ہمیں یہ بدیہا را در یہ خانے گذاشتیم، ساری برائیوں کو ایک کمرے میں بند کریں و کلیے آن خانے دروغ است و کلید آن خانے دروغ است، اور اس گھر کی چابی جھوٹ ہے. زنہار مگو سخن بے جز راست، ہرگز سچ کے علاوہ کوئی بات نہ کہو. ہرچند تورا در آن ضرر بھلے آقا، چاہے اس کے اندر تمہارے لیے بہت نقصان ہی کیوں نہ ہو، چاہے اس کے لیے تمہارے اندر بہت نقصان ہی کیوں نہ ہو. گفتار دروغ را اثر نیست، جھوٹ بولنا، جھوٹی بات کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہاں، جھوٹی بات کا کوئی فائدہ نہیں ہے. چیزی ز دروغ زشت، چیزی ز دروغ زشت تر نیست، جھوٹ بولنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. چیزیں سے دروغ بدتر نہیں، زشتر نہیں، کوئی چیز جھوٹ سے زیادہ بدتر نہیں ہے. دوستان وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد. گل ناز پوچھے میں ان خانم آفرین شما فرمودید ما 3 نفر صحبت میکنیم، من آفرین سهرا چرا صحبت نکرد؟ چه صحبتی بود؟ شما فقط در آخر کردم. چه کار کردی؟ در آخر کمی صحبت کردم. در کمی صحبت کردی؟ بله، ولی اینها گل ناز فاطمه و تحسین فاطمه دعوا میکردن، مثل این که دعوا میکنند یه چیز جدیدی آوردن و هم من فکر کردم یعنی واقعا یعنی دعوا میکنن اینها. بله، دعوایی شد، یه چیز جدیدی بود. بله، مثل دخترها بودن دیگه. امروز اینها مثل دعوا برای چی آقا؟ ببخشید. سلامت باشید آقای راغب حسین. خوب هستی شما؟ سلام، خوبی چطوری؟ موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید، خدا نگهدار شما. بله، فرمایید.